دسته منتخب فوتبالی تاجیکستان بازی دوم بین المللی دوستانه را با تیم ملی فلسطین با حساب مساوی 3-3 انجام داد. این بازی در ورزشگاه مرکزی دوشنبه با حضور بیش از 16,000 تماشابین برگزار شد. نوریدین دورانوف کاپیتان منتخب تاجیکستان حساب را در دقیقه 22 از پنالتی کشید. جوناتان زوریلا بازیگر مهمانان در نیمه دوم دیدار در دقیقه 52 از پنالتی حساب را برابر نمود. ولی بعد 5 دقیقه حساب تغییر یافت. گل دوم منتخب فلسطین را تومیر سیم در دقیقه 57 به هدف رساند. گل جوابی منتخب تاجیکستان را دورانجان ارگشوف در دقیقه 60 زد و حساب بازی باز برابر شد. احمد ابونهیه در دقیقه 69 گل سوم منتخب فلسطین را به دروازه میزبانان روان کرد. بعد پیش صف شدنشان مهمانان وقت را کشاله دادند و داور به وقت اساسی بازی 7 دقیقه الوهگی تعیین کرد. با پرویز جان عمربایف میسر شد که در زمان اضافوی تعیین کرده سرداور بازی دنیس اسماعیلوف داور فیفا از قزاقستان گل سوم را به ثمر رسانده منتخب تاجیکستان را از شکست نجات بدهد. ضمناً این دومین دیدار دسته‌های منتخب ملی تاجیکستان و فلسطین به شمار می‌رفت. بازی اول دوستانه میان این دسته‌ها 6 سپتامبر سال روان در ورزشگاه بین‌المللی دور شهر حیران با حساب مساوی 1-1 خاتمه یافته بود. بعد انجام بازی مربی کلان منتخب فلسطین نوریدین اولدلی که به جای سرمربی دسته را راهبری میکرد به خبرنگاران گفت این مساوی را همچون غلبه قبول میکنند. او از ناعدالتی داوران اظهار نگرانی کرد. با کار حکمان دخالت نمی کنم، اما میگویم که آنها به خطاگی راه دادند. یکم حالت تعیین جریمه 11 متره به دروازه ما بود که من فکر میکنم بچه های ما قاعده را ویران نکردند و حالت دوم این بود که در جریمه‌گاه میزبانان قاعده بازی در نسبت بازیگر ما ویران کرده شد، ولی داور پنالتی تعیین نکرد. حکیم فوزایلوف سرمربی منتخب تاجیکستان گفت با وجود کم بودن فرصت برای آمادگی به این بازی دستپرورانش توانستند به مقابل رقیب پرقوت بازی ارزنده نشان دهند. همیشه با ما میگفتند که گلی کم میزنیم، چنان دیدید گلی زیاد زدیم. اما از سوی دیگر در خط دفاعی ما اکثر لگیونرهایمان بودند. با این نگاه نکرده به خطاگی زیاد راه دادیم. سر این مسئله ما کار میکنیم. لگیونرها در حالتهای گوناگون با ما پیوستند. بعضیش در دسته‌هایشان در هیئت اساسی بازی میکنند، بعضیشان در قطار بازیگران احتیاطی. ولی به همه این نگاه نکرده ما بازی خوب نشان دادیم و تعب مخلصان را بالیده گرداندیم. حالا در ریتینگ یا رده‌بندی فیفا منتخب فلسطین در مقام 115 و تیم ملی تاجیکستان در جای 144 قرار دارد.